بدو گفت که این بر من از من رسید، زمانه به دست تو دادم کلید. تو زین بیگناهی که این کوش پشت، مرا برکشید و به زودی بکشت. به بازی بگویند همسال من، به خاک اندر آمد چنین یال من. نشان داد مادر مرا از پدر، ز مهر اندر آمد روانم به سر. هر آنگه که تشنه شدستی به خون، بیالودی آن خنجر آبگون. زمانه به خون تو تشنه شود، بر اندام تو موی دشنه شود. کنون گر تو در آب ماهی شوی، وگر چون شب اندر سیاهی شوی، وگر چون ستاره شوی بر سپهر، ببری ز روی زمین پاک مهر. بخواهد هم از تو پدر کین من، چو بیند که خاک است بالین من. از این نامداران گردن کشان، کسی هم برد سوی رستم نشان. که سهراب کشتست و افگنده خار، تو را خواست کردن همی خواستار. چو بشنید رستم سرش خیره گشت، جهان پیش چشم اندرش تیره گشت. بپرسید زان پس که آمد به هوش، بدو گفت با ناله و با خروش. که اکنون چه داری ز رستم نشان، که کم باد نامش ز گردن کشان. بدو گفت در ایدون که رستم تویی، بکشتی مرا خیره از بدخویی. ز هر گونه ای بودمت رهنمای، نجنبید یک ذره مهرت ز جای. چو برخاست آواز کوس از درم، بیامد پر از خون دو رخ مادرم. همی جانش از رفتن من بخست، یکی مهره بر بازوی من ببست. مرا گفت کین از پدر یادگار، بدار و ببین تا کی آید به کار. کنون کارگر شد که بیکار گشت، پسر پیش چشم پدر خوار گشت. کنون بند بگشای از جوشنم، برهنه نگه کن تن روشنم. چو بگشاد خفتان و آن مهر دید، همه جامه برخیشتن بردرید. همی گفت که ای کشته بر دست من، دلیر و ستوده به هر انجمن. همی ریخت خون و همی کند موی، سرش پر ز خاک و پر از آب روی. بدو گفت سهراب که این بدتریست، به آب دو دیده نباید گریست. از این خویشتن کشتن اکنون چه سود، چنین رفت و این بودنی کار بود. بگفت آن شگفتی که خود کرده بود، گرامی تر خود بیازرده بود. همه برگرفتند با او خروش، زمین پر خروش و هوا پر ز جوش. چنین گفت با سرفرازان که من، نه دل دارم امروز گویی نه تن. شما جنگ ترکان مجویید کس، همین بد که من کردم امروز بس.